میخوام بهتون یاد بدم که با دقیق ترین و کامل ترین شکل ممکن یک بریکر ABB رو تنظیم بکنید. بریکرهای برند ABB با رله های حفاظتی PR221DS شما یک سری کلیدهای حفاظتی میبینید. شما میتونید با این کلیدها نوع حفاظت توی این کلیدها رو تعیین بکنید. تنظیمات این بریکر توی چند بخش تقسیم شده. توی شکل هم توی این ویدیو هم کاملا مشخصه. من هر قسمت به صورت مجزا به شما توضیح میدم. اول بریم سر اون بخشی که قسمت چپ کلید هستش. این قسمت مربوط به حفاظت اضافه بار هستش. شما اونجا 4 تا کلید میبینید که میتونید اینها رو به صورت بالا و پایین تغییر جهت بدید. اگر به سمت بالا ببرید وصل میشن و به سمت پایین قطع میشن. شما با استفاده از تنظیمات این قسمت میتونید به صورت این کلید رو تنظیم بکنید که اگر جریانش از یک حدی گذشت این بریکر عمل کنه و مدار شما را قطع کنه. اعداد روی اون 4 تا کلید به این صورت هستن: از چپ به راست 4 صدم، 8 صدم، 16 صدم و 32 صدم. حالا یک فرمولی وجود داره میگه که جریان نامی کلید، الان کلید من 800 آمپریه، جریان نامیش ضرب در پرانتز باز عدد ثابت 4 دهم به علاوه دکمه‌ای که شما انتخاب میکنید. من مثلا دکمه‌ای که انتخاب میخوام بکنم 16 صدم میشه، سومین کلید از سمت چپ. اونو میزنم به سمت بالا. چه اتفاقی میافته؟ مقدار میشه 800 ضرب در پرانتز باز 4 دهم به علاوه 16 صدم. محاسبه بکنید میشه 448 آمپر. یعنی اگر جریان عبوری از این کلید به 448 آمپر برسه و روی این مقدار بمونه یا از این مقدار رد بشه بریکر قطع میکنه، به شرط اینکه اون زمان مد نظر ما رو طی بکنه. حالا اون زمان مد نظر رو از کجا میتونید تنظیم بکنید؟ با استفاده از کلید T1. اگر کلید T1 رو به سمت بالا نگه دارید میشه 3 ثانیه، اگر به سمت پایین ببرید میشه 12 ثانیه. یعنی اگر کلید 16 صدم رو به سمت بالا قرار بدید و مقدار T1 رو ببرید روی 3 ثانیه، بعد از گذشت 3 ثانیه اگر جریان شما از 448 آمپر عبور بکنه بریکر قطع میکنه. حالا بریم سراغ قسمت بعدی. این قسمت در مورد اتصال کوتاه برای شما تنظیمات انجام میده. یه دکمه‌ای وجود داره، قسمت بالاش میره روی S، قسمت پایین روی I قرار میگیره. اگر این دکمه رو روی S قرار بدید حفاظت زمانی اتصال کوتاه برای شما تنظیم میشه و اگر به سمت پایین ببرید روی I قرار بدید حفاظت لحظه‌ای اتصال کوتاه شما فعال میشه. اگه این کلید روی قسمت S قرار بدید قسمت‌های I2 و T2 شما فعال میشه و باید به این قسمت‌ها مقدار بدید. به چه صورت؟ یک فرمولی وجود داره. اون دکمه ها رو ببینید دوستان. برای I2 دکمه ها از سمت چپ به راست اعداد 1، 1.5، 2 و 5.5 رو در نظر میگیرن و اون دکمه T2 زمان 8 دهم و 25 صدم ثانیه رو در نظر میگیره. به سمت بالا میشه 8 دهم ثانیه، به سمت پایین میشه 25 صدم ثانیه. این در حقیقت زمان تأخیر حفاظت اتصال کوتاه شما رو تنظیم میکنه که مقدار سلکتیویتی بریکر هایی که توی یک مدار وجود دارن با استفاده از این قسمت تنظیم میشه. دوستان در یک مدار ممکنه چندین بریکر پشت سر هم قرار بگیرن. شما باید اینها رو براشون سلکتیویتی تنظیم بکنید که اگر در قسمتی از مدار اتصالی به وجود اومد نزدیکترین بریکر به اون اتصالی قطع بشه و کل بریکرهای پایین دست قطع نشن.
یه فرمولی وجود داره میگه که جریان نامی کلید ضرب داره مقدار عددی که شما با استفاده از این 4 تا کلید تنظیم میکنید. من الان جریان نامی کلیدم 800 آمپره. اگر اون عدد دو رو به سمت بالا بدم میشه 800 ضرب در دو، میشه 1600 آمپر. یعنی اگر جریان اتصال کوتاه برسه به 1600 آمپر و بر اساس اون زمانی که روی تی2 تنظیم کردم بریکر من قطع میشه. من اگر روی 1600 آمپر قرار بدم و تی2 رو هم روی 8 دهم ثانیه در یک زمان 8 دهم ثانیه ای این بریکر قطع میشه. اما این کلیدها رو شما میتونید چند تاشون رو به سمت بالا ببرید. مثلا اگر من کلید 1.5 رو به سمت بالا ببرم و کلید 2 مجموعشون میشه 3.5. خب بریکر من 800 آمپری، 800 ضرب در 3.5 میشه 2800 آمپر. مقدار آستانه حفاظت اتصال کوتاه من میرسه به 2800 آمپر. همینطور شما میتونید با این کلیدها رو هر کدومشون رو که مد نظرتون هست به سمت بالا یا پایین تنظیم بکنید. قبل از ادامه آموزش خدمتتون عرض کنم من یک مبحث آموزشی دارم به نام روش طراحی مدارات برق صنعتی. آیدیشو همینجا قرار میدم. با استفاده از این آیدی میتونید برید و این ویدیوهای بی‌نظیر رو ببینید. حالا اگر اون کلید رو روی حالت آی قرار بدید، یعنی بیارید به سمت پایین، دیگه مقدار آیدا و تیدو حذف میشن و دیگه این مقادیری که شما با استفاده از آیدو و تیدو تنظیم کردید دیگه ملاک نیستن. ملاک چی میشه؟ میشه حفاظت لحظه‌ای اتصال کوتاه بدون هیچ تأخیر زمانی. وقتی جریان از مقدار آی3 عبور بکنه کلید قطع میشه. حالا مقدار آیسه رو از کجا باید پیدا بکنید؟ خیلی ساده است. اون 4 تا دکمه رو همه رو بدید به سمت بالا. اگر این انتخاب رو انجام بدید میشه بزرگترین جریان ممکنی که رله بدون تأخیر زمانی این بریکر رو قطع میکنه. مقدارش میشه چقدر؟ اگر همه اون اعدادی که روی این دکمه ها دارن رو با هم جمع بکنید میشه عدد 10. 800 آمپر که جریان نامی کلید من هست ضرب در 10 میشه 8000 آمپر. یعنی اگر جریان اتصال کوتاه به 8000 آمپر برسه بلافاصله این بریکر بدون تأخیر زمانی این بریکر قطع میشه. اون دکمه آن و آفی که اونجا میبینید مربوط میشه به خطای زمین و حفاظت در مقابل اتصال به زمین. دوستان این بریکر صاحب سیتی کوربالانس هستش که اگر در نقطه از مدار اتصال به زمین به وجود بیاد این سیتی کوربالانس میتونه این خطا رو متوجه بشه و در صورت نیاز جریان رو قطع بکنه. حالا اگر این دکمه رو حالت آن قرار بدید رله حفاظت در مقابل اتصال به زمین روشن میشه و اگر در حالت آف قرار بدید این رله محافظت در مقابل اتصال به زمین خاموش میشه. یه دکمه هم داریم 100% و 50%. این برای حفاظت خطای زمین هستش. اگر روی 50% قرار بدید حساسیتش زیاد میشه. اگر روی 100% قرار بدید حساسیتش کم میشه. یه سوکت مثبت و منفی هم وجود داره که برای تست این کلید هستش. اگر شما یک ولتاژ دیسی مثبت منفی به این سوکت وصل بکنید این بریکر به صورت تست عمل میکنه و قطع میشه. مقدار ولتاژی که شما میتونید به این سوکت تست بدید متغیر بر اساس اون مقدار توان جریان نامی کلیدتون. معمولا بین 125 ولت دی سی تا 500 ولت دی سی متغیر هستش. اونو دیگه باید رجوع کنید به دفترچه راهنمای اون کلیدتون. من این کلید بریکر رو به صورت کامل برای شما تشریح کردم. توی جلسه بعدی هم یک نوع دیگه از بریکرها رو در نظر میگیرم و اون هم کاملا تنظیماتش رو به شما آموزش میدم.
اگر تا به حال عضو کانال من نشدید حتما دکمه سابسکریب یا مشترک شدن رو بزنید و اون دکمه زنگوله رو هم فعال بکنید و منتظر آموزش های بعدی من باشید.